شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با یه آموزش جذاب و زیبای دیگه که خیلی از شما عزیزان آموزش این کار رو از من خواسته بودید. در این ویدیو میخوایم روش بافت یک پات هولدر یا همون دستگیره زیبا با طرح ماهی که بسیار کیوت و جذاب هست رو آموزشش رو با هم داشته باشیم. این بافتش یه بافت بسیار ساده هست، هم خیلی زیباه هم خیلی کاربردی. اگه دوستان تازه کار و در حد مبتدی هم باشید اصلا نگران نباشید، همه مراحل رو قدم به قدم توضیح میدم تا به راحتی بتونید این کار زیبا رو بافت بزنید. طول کارمون برای من حدود 30 سانتی متر هست. عرض کارمون تو قسمت پهنای کار حدود 15 سانتی متر شده. من این رو با کانوای آکریل بافت و قلاب شماره 2.5 بافت زدم که حدوداً شاید یک مقدار از نصف کلاف بیشتر برده باشه. فوق‌العاده جذاب و زیبا هستش، دولایه و کاملا برجسته. میتونید یه بندینکی حالا من با کنف دادم برای آویز داشته باشید. فوق‌العاده زیبا هست. مطمئنم که از آموزش این کار زیبا هم لذت میبرید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا آموزش‌های جدید ما رو از دست ندید و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا میایم یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میبافید. 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و میام در اون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 8 تا پایه بلند دیگه توی این حلقه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 9 تا پایه بلند. به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 پایه بلند که در کل بافتیم یه نخ حلقه رو میکشیم. حالا میخوایم بست بزنیم. ما تا پایان رج به این صورتی که گفته میشه بست میزنیم. بست از پشت بافت. قلاب رو در میاریم. ببینید فضای بین این 3 تا زنجیره و اولین پایه بلند ولی از پشت بافت. قلاب رو از بین این فضا وارد میکنم. این نخ میاد پشت کارم. قلاب رو درون حلقه میبرم و به این صورت میکشم میارم بیرون. نخ من پشت بافت قرار میگیره. اینجا 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر. حالا کار رو میچرخونم به رو میارم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر. حالا روی پایه بعد میام یه پایه وی میبافم، یعنی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو، البته همشون هم هستش. خب پایه بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر. پایه بعد رو باز هم پایه وی می بافم. یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر. پایه بعد که پایه آخر این رج هست یک پایه بلند برجسته از رو. پایه آخرامون همیشه برجسته از رو بافته میشه برای اینکه دچار اشتباه نشیم. خب حالا میخوام بست بزنم. ببینید یه 3 تا زنجیره اینجا داشتیم ابتدای رج. میام توی این فضا از پشت بافت بست میزنم. به این صورت این نخ پشت کار باشه و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند، یعنی به عنوان پایه بلند برجسته از پشت بافته میشه. ببینید شکل کار رو یه حالت گودی هم به خودش میده و بافت رو ادامه میدم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، یعنی ما این ابتدای بافتمون 2 تا پایه بلند برجسته از پشت داریم که کناره بافتمون هست و تا انتها اون رو ادامه میدیم.
به این صورت میام روی دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، ادامه میدم. خب پایه بعد که قرار هست بافت بزنیم پایه‌ای هست که وی بافته بودیم. روی اولین پایش که برجسته از رو بود یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند ساده. دور پایه دوم وی یک پایه بلند برجسته از رو بافتیم. حالا پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت. پایه وی بعدی میرسیم. دور اولین پایش یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره یک پایه بلند ساده. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از زیر. پایه بعد که آخرین پایمون هست یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و باز بسته از پشت میزنم. ببینید باز که جلوتر میره این سه تا زنجیره روی پایه میفته. باید دقت کنیم که اشتباه قلاب رو وارد نکنیم. به این صورت نخ حلقه رو میکشم میارم بیرون، سه زنجیره به عنوان اولین پایه بلند برجسته از پشت و به این صورت بافت رو ادامه میدم. برای رج بعدی دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. دور پایه ساده، پایه بلند ساده ای که تو رج قبل بافتیم یک پایه بلند برجسته از پشت می بافیم و حالا پایه بعدی رو یک پایه وی می بافیم. یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت می بافیم و میایم به این پایه مارکر میدیم. به این صورت به این یه نخش رو حالا یا هر جایش رو میگیریم یه مارکر بهش میدیم و میام پایه بعدیش رو باز پایه وی میبافیم. یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. ببینید اینجایی که مارکر زدیم پایه قبل و پایه بعدش معمولاً جایی هست که پایه وی بافته میشه. حالا نه تو همه رج‌ها. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک برجسته از رو و پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو می بافیم. این میشه شکل بافتمون و این پایه آخر بود. قلاب رو در میاریم در فضای، ببینید اشتباه نبافید، اینجا رو ببینید این سه تا زنجیره‌ای هست که زده بودیم بین این دوتا. به این صورت نخ میفته پشت بافت، یک نخ میگیریم و اون رو کامل میکنیم. اینجا سه تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. پایه بعدی برای شروع رج بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت. پایه بعدی که پایه وی هست، پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند ساده. دور پایه دوم وی یک پایه بلند برجسته از رو. پایه بعدی، پایه که مارکر زده بودیم، یک پایه بلند برجسته از پشت.
و پایه وی شکل بعد، پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو در فضا، یک پایه بلند، دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو می بافم و الگو رو ادامه میدم. یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از پشت و پایه آخر یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. کار رو به پشت میارم و میام، دقت کنید فضای 3 زنجیره‌ای نخ رو میگیرم به این صورت، یک بست 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند برجسته از پشت. حالا میتونیم اینجا این نخ اضافه رو هم در واقع لابلای بافتمون بچرخونیم و اون رو پنهونش کنیم تا دیگه تو دست و پامون نباشه دیگه. به این صورت چند دور بچرخونید که راحت تر باشید. خب شکل بافتمون میبینید به این صورت در میاد و برای شروع حالا رج بعدی کار به رو میاد. 3 تا زنجیره دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم، پایه بعد یک برجسته از رو، بعدی یک برجسته از پشت، بعدی یک برجسته از رو، بعدی یک برجسته از پشت، بعدی یک برجسته از رو، روی دور پایه ساده ای که بافتیم یک برجسته از پشت می بافیم و پایه بعدش حالا یک پایه وی دوباره می بافیم، یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند. پایه بلند هم که برجسته از رو هستن. پایه بعدی این مارکر هم اینجا بمونه، یک پایه بلند برجسته از پشت می بافیم. این قسمت دوم هست که حالا به قرینه تکرار میشه. دور پایه بعد یک پایه وی، یک پایه بلند برجسته از پشت، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از پشت دیگه. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه ساده ای بود که تو رج قبل بافتیم. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت دیگه. ادامه میدیم اون رو، پایه ها به همون صورتی که هست بافته میشه تا به ابتدای رج. پایه آخر هم که گفتیم برجسته از رو بافته میشه. خب این 3 تا زنجیره ابتدای رج هست. طبق چیزی که گفته شد به همون صورت میایم پایه بست میزنیم و 3 زنجیره کار به رو. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعد یک رو، بعدی ادامه میدیم یک زیر میبافیم، پایه بعد یک رو، یک زیر، یک رو، یک زیر. دور پایه اولین پایه وی یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند ساده، بعدی یک بلند برجسته از رو و پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. پایه وی شکل بعدی دور پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره یک پایه بلند، دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو، بعدی یک برجسته از زیر و به این صورت این الگو رو ادامه میدیم تا به ابتدای بافتمون برسیم. یک رو یک زیر همون جوری که دیده میشه بافت میزنیم. آخرین پایه رو بافته میشه و میایم بسته از پشت رو اینجا میزنیم به این صورت. 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند برجسته از پشت.
کار به رو میاد. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. این الگو رو به همین صورت یکی زیر یکی رو ادامه میدیم تا برسیم به این قسمت. بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر، یک رو، زیر، رو، ادامه میدیم به این صورت. پایه بعدی یک بلند برجسته از رو، دور پایه بلند ساده ای که توی رج قبل داشتیم یک پایه بلند برجسته از زیر، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، دور پایه بعد یک برجسته از زیر، پایه بعدی یک رو، دور پایه بلند ساده رج قبل یک پایه بلند برجسته از زیر، یک رو و این رو ادامه میدیم تا به آخر رج برسیم. به آخر رج هم که رسیدیم پایه آخر رو بافتیم به این صورت و میایم بست آخر کار رو میزنیم، نخ میفته پشت بافت، 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند برجسته از پشت، کار به رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. خب توی این رج ما پایه ها رو همون شکلی که دیده میشه به همون صورت بدون اینکه بافتمون رو بخوایم افزایش بدیم بافت میزنیم دور تا دور کار. دیگه اینجا ما افزایش نداریم توی این رج. به این صورت اون رو ادامه میدیم. خب به همین صورتی که دیده میشه دور تا دور اون رو بافت میزنیم. در آخر رج هم میایم بست میزنیم، بست از پشت به همین قسمت ابتدایی بافتمون. خب دوستان به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. این شکل بافتمون هستش و اومدم بست زدم. حالا این چون قسمت دوم ماهیمون هست پس ما از این 2 مدل احتیاج داریم. به این صورت من این 2 تا مدل رو بافتم و در ادامه اون رو میایم به هم دیگه اتصالش میدیم. به این صورت قرار میگیره. خب یک نمونهش رو که بافتم نخ کات شده و حالا دومی که نخ روی بافتم هست میریم برای اتصال کار به هم دیگه. خب برای اتصال بافتمون حالا همین قسمت دوم که نخ روی بافت هست با همین میایم کار رو ادامه میدیم. میایم 3 تا زنجیره میزنیم طبق الگو 1 2 3 یک پای بلند برجسته از پشت، کار به رو میاد. پایه بعدی یک پای بلند برجسته از پشت. این قسمت کنار کار هست که تا پایان رج که ما ماهی رو میبافیم همچنان 2 تا پای بلند برجسته از پشت رو کنار هم داریم. پایه بعد یک پای بلند برجسته از رو. این الگو رو ادامه میدیم یک رو یک زیر تا به این قسمت گوشه برسیم. بعدی یک برجسته از پشت، یک برجسته از رو، یک برجسته از پشت، همونطور که گفتم ادامه میدیم تا به این قسمت برسیم. یک و میرسیم پایه‌ای که ببینید دوستان الان اینجا این پایه‌ای بود که ما مارکر بهش دادیم، پایه بلند برجسته از رو قبلش. خب این زیر بوده این رو بوده. اینجا یک پایه بلند برجسته از رو میام. حالا میخوام اینجا اتصال بدم درست روی این پایه. به کجا؟ ببینید اینجا و این قسمت داخل کارمون هستن که به این صورت باید کنار هم دیگه قرار بگیرن. ما کجا قرار هست بافت بزنیم؟ این برجسته از زیر اینجا رها میشه، برجسته از زیر اینجا هم به همین صورت. ما میخوایم این پایه بلند برجسته از رو بیفته روی این پایه بلند. ببینید توی این کار پایه بلند برجسته از رو قبل از این پایه که مارکر داشت، توی این گوشه دوم
پایه بلند برجسته از رویی که بعد از پایه‌ای که مارکر داره هستش. خب دقت کنید اشتباه بافت نزنید. پس میام روی پایه بعدی که رو هست، یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. قسمت دوم رو میارم روی پایه برجسته‌ای که بعد از پایه مارکر دار هست. یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه هم اینجا میبافم. 3 نخ رو قلاب دارم. حالا همه رو با هم یکی میکنم و اتصال دادم. ادامه میدم بافت رو بعدی. یک پایه بلند برجسته از پشت. دیگه تکرار هست تا بچرخیم دوباره برسیم به آخر بافتمون. یکی از پشت، یکی از زیر. به همین صورت اون رو ادامه میدیم. بعدی از پشت، یکی از رو. ببینید این قسمت کنار بافتمون هست که 2 تا پایه بلند برجسته از پشت داشتیم. این همون صورت 2 تا پایه برجسته از پشت کنار هم دیگه بافته میشه. دقت به اینجا داشته باشید. بعدی یک برجسته از رو، یک برجسته از پشت، یک رو. به همین صورت ادامه میدیم تا برسیم روی پایه بلندی که قبل از پایه مارکر دارمون بوده. یک پایه بلند برجسته از پشت رسیدیم به این قسمت. خب ببینید این راستا پایه‌ای هست که مارکر دار بوده. پس میام روی پایه قبلش یک پایه بلند برجسته از رو نیمه. کار بعدی میفته پایه بعد از این مارکر دار. این پایه برجسته از این رها میشه دور پایه بعدش. یک پایه بلند برجسته از رو نیمه. 3 تا نخ دارم. همه رو با هم یکی میکنم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، یک پایه بلند برجسته از رو. دیگه این الگو رو ادامه میدیم تا به ابتدای بافت برسیم. ببینید اتصال ایجاد شده. اینجا یک حلقه داریم. به این صورت یک فضای اونجا ایجاد شد. یک برجسته از رو، یک برجسته از پشت. ادامه میدیم اون رو. پایه آخر هم همونطور که گفتیم یک پایه بلند برجسته از رو هست همیشه. خب حالا نخ حلقه رو آزاد میکنم. میام در فضای 3 زنجیره و اولین پایه بلند یک پایه بسته از پشت به این صورت میبافم و اینجا 3 زنجیره میزنم. خب اینجا رو ببینید کارمون به چه شکل اتصال پیدا کرد. به این صورت اتصال بافت رو انجام دادیم. برای شروع رج بعدی بعد از این 3 تا زنجیره کار به رو میاد. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. بعدی یک رو. ادامه میدیم پایه ها همون جور که دیده میشن به همون صورت اون رو بافت میزنیم. یک رو، یک زیر و ادامه میدیم اون رو تا برسیم به پایه‌ای که در واقع یکی کرده بودیم. بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت و میرسیم به این پایه‌ای که به صورت یک خوشه اون رو یکی کردیم. دور این پایه رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. دیگه چیز خاصی نداره این رج. به گوشه یا کنار کار که میرسیم هم طبق الگو همونطور که گفتیم باید 2 تا پایه بلند برجسته از پشت کنار هم بافت بزنیم. یک و این هم 2. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو و اون رو به همین صورت ادامه میدیم. خب من به این صورت بافت رو ادامه دادم. رسیدم به این پایه‌ای که با هم پایه ها رو یکی کرده بودیم. دور این پایه رو به این صورت میگیریم. یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. از پایه بعد
یک پای بلند برجسته از پشت و به همین صورت این الگو رو ادامه میدیم. این شکل بافتمون هست، یکی زیر یکی رو ادامه میدیم و به این قسمت ابتدای بافت هم که رسیدیم یک بست از پشت میزنیم. بعد از اینکه بست آخر کار رو زدیم، بست از پشت زدیم، 3 زنجیره میزنیم طبق الگو، کار رو به رو میاریم. توی این رج ما میایم روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم به همون صورتی که دیده میشه. یعنی پایه هایی که رو هست رو بافته میشه، پایه های برجسته از پشت به همون صورت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و توضیح خاصی نداره. به این شکل اون رو ادامه میدیم. خب به این صورت دور تا دور این الگو رو یکی زیر یک رو همون جور که دیده میشه همون جور بافت میزنیم. دقت داشته باشید که به پایه های کنار که میرسیم 2 تا پایه بلند برجسته از پشت داریم که اون رو هم به همون صورت بافت میزنیم و به این شکل ادامه میدیم، یکی رو یکی زیر ادامه میدیم تا به آخر رج برسیم به همین صورت. خب بافت میزنیم، بست از پشت. خب من رج رو به پایان رسوندم، بست آخر رو زدم. حالا ما توی این رج بافت کاهشی داریم، یعنی میخوایم تعداد پایه هامون رو کم کنیم. پس چه کار میکنیم؟ بعد از بست 3 زنجیره که زدیم کار به رو، دور پایه بعد یک برجسته از پشت میبافیم، بعدی یک رو. ما 8 تا پایه اینجا میبافیم، یعنی 8 تا پایه بلند برجسته، فرق نمیکنه، یک زیر و رو با هم منظورم هست. به این صورت بافت میزنیم تا برسیم به اینجا. ببینید در کل یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 پایه بافتم. حالا میرسم این قسمت که خوشه بافتمون بوده که اتصال دادیم، ما روی این 3 تا پایه‌ای که داریم 1 2 3 این 3 تا پایه بلند برجسته از رو، این 3 تا رو میخوایم کاهش بدیم. 2 تا پایه های برجسته از زیر رو رها میکنیم و حذف میشن. خب اینجا دور پایه بعد که برجسته از رو هست یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، پایه زیر رها میشه. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، پایه زیر بعدی رها. دور پایه برجسته از رو بعدی یک پایه بلند برجسته از رو نیمه. 4 تا نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه. اینجا در واقع کاهش دادیم کارمون رو. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر ادامه میدیم. حالا بافت رو یک رو یک زیر. 14 تا پایه باید به این صورت بافت بزنیم تا برسیم به قسمت دیگه بافتمون که این 3 تا پایه برجسته از روها رو داریم، توی قسمت اتصال بود و باز همونجا بافت رو کاهش بدیم. خب پس به همین صورت یکی زیر یکی رو هر جور که دیده میشه بافت میزنیم. بافت کنار کارمون 2 تا پایه برجسته از زیر هست که به همون صورت اون رو میبافیم. خب به این شکل پس اون رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت بافتمون. خب رسیدیم به این قسمت. این 3 تا پایه های بلندی که برجسته از رو هست، دور پایه اول یک پایه بلند برجسته از رو نیمه زیر رها میشه، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو نیمه زیر بعد هم رها، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو نیمه. همه نخ‌ها رو با هم یکی میکنیم، یک خوشه و کاهش. پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک رو و ادامه میدیم بافت رو تا به آخر این رج برسیم. پایه های آخر رو هم که دوستان گفتیم همیشه یک رو بافته میشه. به این صورت این پایه آخر هست که میایم بست رو از پشت میزنیم روی فضای 3 زنجیره. دقت کنید فضای 3 زنجیره میره میفته که اون پشت روی پایه اول، یعنی خب اینجا
3 تا زنجیره میزنیم و میریم برای رج بعدی. ببینید اینجا کارمون یه مقدار کاهشی شد و کار به این صورت جمع شده. خب در ادامه بافتمون ما قسمت دوم ماهی رو بافتیم، اتصال رو دادیم. حالا یواش یواش میخوایم بافت بدنه کار رو شروع کنیم. توی این رج ما پای بعد رو یک پای بلند برجسته از پشت میبافیم که گفتیم کنار بافتمون هست که برجسته از پشت داشتیم. روی بقیه پایه ها هر کدوم یک پای بلند به صورت برجسته از رو می بافیم. همه پایه ها یک پای بلند به صورت برجسته از رو بافته میشه، غیر از اون 2 تا پایه‌ای که کنار هم برجسته از پشت بافته شده بود و کنار کارمون بود. خب به این صورت دور خوشه هم که رسیدم به این شکل یک پای بلند برجسته از رو می بافم. پایه های زیر رو هم به همین صورت هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو بافت میزنیم و به این شکل الگو رو ادامه میدیم تا به آخر رج برسیم. به قسمت کنار کار هم که همچنان که گفتم 2 تا پای بلند برجسته از پشتی رو که داریم به همون صورت برجسته از پشت بافته میشه و از پایه بعدی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو و به این صورت این الگو رو ادامه میدم. ببینید شکل بافت رو روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو بافتم. کناره های کار 2 تا پای بلند برجسته از پشت است و به همین صورت ادامه میدیم. در آخر رج بسته از پشت این قسمت بافت میزنیم و کاملش میکنیم. به این صورت بافت رو که به پایان رسوندم اومدم آخر رج بست زدم. 3 زنجیره کار به رو، پایه بعد یک پای بلند برجسته از پشت. این رج هم درست مثل رج قبل فقط کناره های کار هست که 2 تا برجسته از پشت میبافیم و روی بقیه پایه ها هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو بافت میزنیم و به این صورت این الگو رو ادامه میدیم. روی هر پایه یک پای بلند برجسته از رو میبافیم تا برسیم به کنار کارمون. به این قسمت که 2 تا پای بلند برجسته از پشت توی کنار کار داریم هر کدوم یک پای بلند برجسته از پشت که تکرار میشه تا انتهای بافتمون و از پایه بعد روی هر پایه یک پای بلند برجسته از رو میبافیم و این الگو رو ادامه میدیم تا به آخر رج برسیم. به این صورت ادامه میدیم. در آخر رج بسته از پشت در این فضای 3 زنجیره و اولین پایه بافت میزنیم. خب به این صورت من بست زدم و 3 زنجیره حالا کار رو برو میارم. ما توی این رج افزایشی داریم که این رج افزایشی رو باید 10 رج تکرارش کنیم که ماهیمون رو به این صورت اضافه میکنیم و افزایش میدیم. خب حالا برای این کار میایم پایه بعد که گفتیم برجسته از پشت هست رو به همون صورت ما بافت میزنیم. شد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت و پایه بعدی رو ما افزایش میدیم. به چه صورت؟ روی پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از پشت بافت میزنیم. 1 و 2. میتونید برای اینکه بدونید چند رج بافتید رو این قسمت رو یک مارکر بهش بدید روی یکی از پایه ها تا بدونید چند رج میبافید. 10 رج باید افزایش بدیم. خب روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافتم یک جا و از پایه بعد ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم طبق الگویی که بافت میزدیم به همین صورت. خب این الگو رو ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم تا به قسمت گوشه کنار کارم برسم. در واقع به این صورت کنار کارم میشه پایه قبل از این
دو تا پای بلندی که برجسته از زیر بافتم، پایه قبلش رو میام دو تا پای بلند برجسته از رو یک جا می بافم و به این صورت این قسمت بافت رو هم درست مثل اینجا افزایش دادم و در ادامه دو تا پایه بعد هر کدوم یک پای بلند برجسته از پشت می بافم. پایه بعدی باز هم افزایش هست. دو پای بلند برجسته از رو بافت میزنم، ببینید، و از پایه بعدی روی هر پایه یک پایه بلند می بافم تا برسم به قسمت آخر کارمون، کنار آخر. به این صورت کامل میگیرم ویدیوش رو که متوجه بشید. باید 10 رجون رو ادامه بدیم. به این صورت به پایه بلند برجسته از روی آخر این رج که میرسم، قبل از زیرها دو پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم و افزایش این قسمت رو هم کامل می کنم و در ادامه رج میام بسته از پشت میدم. دقت کنید چند بار این رو تکرار کردم، این 3 تا زنجیره رو اشتباه نگیرید. به این صورت فضای بین 3 زنجیره و اولین پایه یک پایه بست، 3 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، به رو میارم. پایه بعدی یک پای بلند برجسته از پشت میبافم، باز میام روی اولین پایه، حالا از اون 2 تایی که بافته بودم افزایش داریم. 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. مارکر بمونه تا بدونیم چند رج بافتیم. پایه بعدی یک پای بلند برجسته از رو و به همین صورت بافت پایه های رو ادامه میدیم به این شکل. خب اون رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمت کنار کارمون. به این صورت من اون رو بافتم، میرسم روی پایه افزایشی هایی که تو رج قبل بود. روی اولیش که یک پایه بلند برجسته از رو، پایه دومش قبل از پایه زیرها 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا و افزایش. 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر. پایه بعد 2 تایی رج قبل هست، روی اولین پایش 2 پایه بلند برجسته از رو می بافم و از پایه بعد روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو و به این صورت این الگو رو ادامه میدم. ببینید افزایشی شکل بافتمون توی کنار به این صورت هست. اینجا هم که مارکر زدیم که اشتباه نکنیم. به این شکل اون رو ادامه میدیم و کامل میکنیم. به این صورت به قسمت گوشه که رسیدم، باز روی پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو، پایه دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم و به این صورت میام بست میزنم و بسته از پشت بافتمون طبق چیزی که گفتیم 3 زنجیره اینجا میزنم، کار به رو میاد. پایه بعدی همون الگو همونطور که گفتم باید تکرار باشه. یک برجسته از پشت، پایه بعد رو 2 پایه بلند برجسته از رو می بافم و افزایش میدم. این الگو ادامه پیدا میکنه. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو و به همین صورت. دیگه من الگوش رو کامل براتون توضیح دادم. به این صورت ادامه میدیم دور تا دور کارمون. به پایه آخر این قسمت که رسیدیم افزایش، 2 برجسته از پشت، افزایش و هر کدوم یک پایه از رو برجسته از رو. پایه آخر برجسته از رو که رسیدیم افزایش میدیم و بست میزنیم. الان ما تقریبا 2 رج رو بافتیم. در کل باید 10 رج این الگو رو تکرارش کنیم. خب دوستان من 10 رج رو بافتم. میتونیم بشماریم رج ها رو.
این خطهای کنار مارکر هر کدوم یک رج حساب میشه. خب شروع به شمارش میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 رج رو که بافتیم، بافت به این منوال هست که 10 رج رو ما اومدیم افزایش دادیم، حالا 10 رج رو ثابت نگه میداریم، یعنی ساده بافی میکنیم و نه افزایش داریم نه کاهش. بعد از اون 10 رج کاهش رو ادامه میدیم تا انتهای پایه هامون. خب 10 رج افزایش رو که بافتیم، بست آخر رو زدیم 3 زنجیره، کار به رو میچرخه، پایه بعد یک پایه بلند که حکم پایه بلند برجسته است باش که حکم 2 تا پایه رو داره. از پایه بعد شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. باز ما میتونیم اینجا رو بهش مارکر بدیم تا ابتدای این مارکر من که شکست، با یه مارکر دیگه ادامه میدم. این رو دیگه لازم ندارم. بهش مارکر میدیم تا بدونیم چند رج رو ما ساده بافی میکنیم. خب به این صورت از پایه بعدی روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم. دیگه همونطور که گفتم ما افزایش نداریم. روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم تا 10 رج اون رو تکرار میکنیم. پایه بلندها رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمتی که پایه بلند برجسته از پشت بافته بودیم. به این صورت به پایه های برجسته، پایه آخر برجسته از رو هم به همون صورت می بافم. به پایه های برجسته از پشت که رسیدم، این 2 تا پایه همونطور که گفتم کنار کارمون هست و تا پایان بافتمون در واقع پایه بلند برجسته از پشت بافته میشه و از پایه بعدی بافت رو شروع میکنم و روی هر کدوم از پایه ها میام یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. به همین صورت ساده بافی هستش. این الگو رو ادامه میدم تا به آخر رج برسم. به این صورت به آخر رج که رسیدیم، طبق الگوی باز هم میایم یک بست پایان بافتمون رو از پشت میبافیم. دوستان دقت کنید این 3 تا زنجیره رو ببینید میفته زیر بافتمون. نخ میفته پشت بافت، یک پایه بست، 3 زنجیره کار به رو و پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. از روی پایه بعد روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند برجسته از رو بافت میزنیم. این الگو تکرار میشه دوستان. به این صورت ادامه میدم. کناره ها را دقت داشته باشید. 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و ادامه میدیم روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو. ما در کل 10 رج این الگو رو تکرارش میکنیم. خب دوستان من 10 رج بعدی رو هم به این صورت بافتم. یه دور میشماریم. ساده بافی بود در واقع. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 رج رو هم ساده بافی بافتم و حالا در ادامه بافت ما میخوایم به این صورت ببینید رج رو کاهش بدیم تا جایی که پایه های ما 0 بشه. خب پس برای این کار بعد از بستی که زدیم 3 زنجیره کار رو به رو میچرخونیم. پایه بعدی که پایه کنار هست همچنان برجسته از پشت بافته میشه. اولین پایه بعد از برجسته از زیرها رو بافته میشه. یک پایه بلند برجسته از رو و میتونید البته دیگه مارکر احتیاجی نیستش. پس اولین پایه بعد از برجسته های از پشت رو من رو بافتم. 2 تا پایه بعدی رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه بافت. همونطور که گفتم کاهشی هست تا آخر رج، تا آخر کار در واقع. 3 تا نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم و پایه های بعد رو هر کدوم یک پایه
بلند برجسته از رو می بافم تا به قسمت دیگه بافتم برسم. خب به این صورت ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو طبق الگو بافت میزنیم تا برسیم به قسمت کنار. سه تا پایه برجسته از رو قبل از این پایه های برجسته از زیر رو بافت میزنیم. خب به این صورت من ساده بافی ها رو انجام دادم تا رسیدم به 3 تا پایه مونده به برجسته های از پشت به کنار کار. پس روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه برجسته از رو می بافم. همه رو یکی می کنم. پایه آخر از رو همونطور برجسته از رو بافته میشه. اینجا ببینید دوباره من اینجا یک کاهش انجام دادم. ادامه میدم. 2 تا پایه های کنار برجسته از پشت به همون صورت برجسته از پشت بافته میشه. اولین پایه بعد از زیرها یک پایه بلند برجسته از رو کامل، 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه می بافم و همه رو با هم یکی میکنم و ادامه میدم بافت رو. روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو می بافم تا برسم به 3 تا پایه باقی مونده به آخر رج. اون رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت بافتم. به این صورت بافت رو که کامل کردم 3 تا پایه آخر برام باقی مونده قبل از پایه های زیر که روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه می بافم، یکی می کنم. پایه آخر یک پایه بلند برجسته از رو بافت میزنم. اینجا هم ما کاهش داشتیم و در ادامه بافت رو میچرخونم به پشت، نخ به پشت، یک بست از پشت میزنم، 3 زنجیره میزنم. پایه بعد که پایه برجسته از پشت بود رو به همون صورت میبافم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، همچنان کاهش رو ادامه میدیم. دور پایه بعدی که کاهشی رج قبلمون بود یک خوشه بود، یک پایه بلند برجسته از رو نیمه. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، همه رو با هم یکی میکنم. از پایه بعد ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند برجسته از رو می بافم و این الگو رو ادامه میدم باز تا برسم به 3 تا پایه باقی مونده به قسمت کنار کارمون. به قسمت کنار بافت که رسیدم و از 3 تا پایه برام باقی مونده یک پایه بلند هست، یک خوشه، یک پایه بلند. دور پایه بلند اول یک پایه بلند نیمه بعدی دور خوشه یک پایه بلند نیمه برجسته از رو و همه رو با هم یکی میکنم، یک کاهش. پایه آخر یک رو همچنان یک پایه بلند برجسته از رو بافته میشه و 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت. 3 تا پایه بعد پایه اول که یک پایه بلند برجسته از رو کامل میبافم. 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم، یک خوشه و ادامه میدم بافت رو. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. ببینید اینجا هم ما کاهش داشتیم. پس اون رو ادامه میدم تا به آخر رج میرسم. باز به قسمت کنار بافت که رسیدم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه دور خوشه، یک پایه بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم. دور پایه آخر هم یک پایه بلند برجسته از رو کامل و اینجا هم کاهش رو انجام دادم و در ادامه بست میزنیم، بست از پشت و 3 زنجیره میزنیم. این الگو تکرار میشه دوستان. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 تا پایه بعد باز کاهش انجام میدیم، در واقع یک خوشه میبافیم. 2 پایه بلند نیمه همه رو یکی میکنیم و از پایه بعد بافت رو ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از رو تا به قسمت کنار بافت برسیم و
بافت‌های کاهشی رو ادامه میدیم. به این صورت هست الگوی کار دوستان. این الگو رو ادامه میدیم تا تعداد پایه هامون به 3 تا دونه پایه برسه. پس اون رو کامل میکنیم. خب من به این صورت بافت کاهشی رو ادامه دادم. ببینید گوشه های بافتمون 2 تا پایه بلند برجسته از زیر رو داره و یک ردیف هم که پایه بلند برجسته از رو و ادغامیه. حالا در ادامه بافت این قسمت رو ببینید. این تعداد ما الان اینجا پایه داریم. به این صورت ببینید ما 3 تا زنجیره که زدیم کار به رو میچرخه. پایه بعدی همچنان یک پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. پایه بعد رو یک پایه بلند برجسته از روی تک رو که بافتیم. حالا اینجا میخوایم یک خوشه یک پایه بلند برجسته از روی یک خوشه. این دوره هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه، یعنی 3 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه بافت میزنیم و همه رو با هم به این صورت یکی میکنیم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم و ادامه میدیم. 2 پایه بلند برجسته از پشت بافت میزنیم. به این صورت سمت دیگر هم درست مثل همین ور میبافیم. یک پایه بلند برجسته از رو و 3 پایه بلند برجسته از رو نیمه. 1 2 و 3 پایه بلند برجسته از رو نیمه. 4 تا نخ داریم، همه رو با هم یکی میکنیم. پایه آخر یک پایه بلند برجسته از روی رو که داشتیم به این صورت بافت میزنیم و میایم دوباره اتصال میدیم به قسمت اول بافتمون. بست رو طبق الگویی که میبافتیم میایم بسته از پشت بافت رو به این صورت میزنیم. خب به این صورت اینجا حالا وجه پایانی بافتمون میشه. اینجا میتونیم 2 تا زنجیره بزنیم و پایه برجسته از زیری رو که داریم طبق الگو میبافیم به این صورت. حالا دور 3 تا پایه بعد که یکیش برجسته از رو هست، یکی خوشه هست و پایه بعدی باز هم برجسته از رو هست که به این صورت بافت میزنیم. همه رو با هم یکی میکنیم و در ادامه 2 تا پایه بلند برجسته از پشت هم اینجا میبافیم. 1 و 2 به این صورت و ادامه میدیم. بافت رو 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو بافت میزنیم به این شکل. همه رو با هم یکی میکنیم و در آخر بست میزنیم که بسته از پشت بافتمون هست به این صورت. به این صورت میایم بسته از پشت بافت میزنیم باز و به این شکل. اینجا میتونید یک زنجیره بزنید، رژ رو به پایان برسونید. اگه دوست دارید گوشه کارتون باشه یک تعداد زنجیره میزنید و به عنوان گوشه یا بندینک کار اون رو در نظر میگیرید که من اینجا اون رو الان قطعش کردم. به این صورت این پایان بافت ماهیمون هستش که اون رو به اتمام رسوندیم. فوق‌العاده جذاب اطراف کار هستش. خب عزیزان این هم از پایان آموزش پات هولدر ماهی بسیار جذاب و زیبامون. امیدوارم که از این بافت زیبا هم لذت کافی رو ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.